اینجا ساکنان دهه کلدمان جماعت شمس‌الدین شاهین ناحیه مومن‌آباد برای زمین بحث دارند. مقامات هم همراه مصطفی دولتوف، کارمند سود اجراچی شهر نارک و ساکن مومن‌آباد برای حل قضیه آمدند. دولتوف با ساکنان دعوا دارد که او طبق قرار حکومت در دهه کلدمان زمین گرفته است. حالا بحثی ساکنان سر 316 گکتار زمین می رود. زمینی که با گفتهشان سال 2015 با قرار رئیس ناحیه همچون چراگاه به آنها داده شده است. اما با گفته ساکنان مقامات سال 2021 از بالای حجت آنها به مصطفی دولتوف حجت کرده داده است. اکنون همین دو حجت برای یک زمین بحث برانگیز شده است. ما ایام رئیس نویا سر کاغی توپراتنور نویا تو رئیس ولایت تو دستگاه جنوبی ولی نایشتیم. خیلی ما علیق میدونم که جنوبی ولی در رستگی نیست نباشد جنوبی ولی مورا در میدان نمی پارتی هیچ وقت. با آمدن افراد بیگانه به دهه کلدمان ساکنان همین گونه جمع میشوند. آنها نمیگذارند کسی زمینشان را صاحب شود. ای 200-300 گوسفند اینجا 400 خوجگی ای. اونم صاحب ملکای نام طریق کار کردن یگان جا به داد مون نرسیده است. دیگه نمیدونم کجا عرض شکایت کنیم. خانه تاجیک در کموزه 6 فرزند است. مصطفی دولتوف نفری که حالا از بالای قرار ساکنان کلدمان قرار دارد بوز و گوسفندش را به زمین وارد کرده است. قصد دارد رمه گوسفندان میسازد. اما ساکنان پیش راهی کمز را گرفتند تا خویش را وارد زمین نکند. اما در حکومت مومن‌آباد گفتند که او برعکس برای بیکار کردن زمینش عریضه نوشته است. 3 نفر شهروندایی که زمینا را داشتند با خواهش خودشون آمده عریضه پیشنهاد کردند که محترم رئیس بنابر سبب اونی که ما از عهده امین اداره همین زمین استفاده همین زمین نمیبریم ما از شما خواهش میکنیم که همین زمینای ما را به فوند مخصوصی ناحیه بگذرونید. رئیس ناحیه ماه سپتامبر با یک قرار خود حدود 5 گکتار خوجگی دهقانی مصطفی دولتوف را بیکار کرده است. اما در پشت این قرار برعکس نشان داده شده است که او برای گرفتن 300 گکتار زمین عریضه پیشنهاد کرده است. طول 2 روز تلاش کردیم که با مصطفی دولتوف طریق تلفنی صحبت کنیم اما موفق نشدیم. رئیس ولایت ختلو نیز از تقسیم نادرست زمین از سوی رئیسان در ولایت اظهار نگرانی کرده بود. در تشوار است. نزدیک 40 فایزی همون موقع ها قراری بکشته با رئیسان حوزه فعالیت کنندگان دخل دادند. این بار اول نیست که قرارهای داده رئیس ناحیه مومن‌آباد بحث برانگیز می شود. ساکنان کلدمان میگویند که آنها اگر حجت نمی داشتند هیچگاه شکایت و دعوا نمی کردند. محمود جان احمدزاده، آزادی، مومن‌آباد.